ولم کن. عصبانیت به جای خودش درسته بیبی، اما اینم مهمه وگرنه عفونت میکنه. چرا اینقدر لجبازی؟ شما هم لجبازین. داری مقابل من وای میستی؟ مقابلتون وای نمیستم، لج میکنم. و میدونین با شما لجبازی میکنم چون شما با هم لجبازی میکنین. اگه با کس دیگه ای لجبازی کنم این درست نیست. اینقدر لجبازی نکن پسر. باشه، شما عصبانیتتون رو کم کنین، منم لجبازیمو کمتر میکنم. من اگه عصبانی نشم اینجا به هم میریزه. همه هر کار دلشون خواست میکنن. خب درسته، بذارین آزاد باشن. چرا باید بهشون زور بگیم؟ بهتر نیست زندگیمونو با خوشی بگذرونیم؟ یا با هم مهربون باشیم؟ مردم به هم میگفتن که آدمای تحصیل کرده ترسو میشن، اما من قبول نمیکردم. اما حالا فکر میکنم درست میگفتن. من نباید اجازه میدادم درس بخونی. من ترسو نیستم و درس خوندن کسی رو ترسو نمیکنه، آگاه میکنه، یاد میده که درست چیه و غلط چیه. و خب میدونین شما چی میخواین؟ شما چی میخواین؟ که من اسلحه به دستم بگیرم و برم بیرون و به مردم زور بگم؟ آره؟ زناشونو اذیت کنم و بچه‌هاشونو بترسونم و آزار بدم؟ بعدش شما بگین پسر من خیلی شجاعه. بیبی شما منو با محبت فرستادین که درس بخونم و حالا برگشتم. از من توقع حماقت و نادونی که ندارین. اگه تو فکر کردی که با زدن این طور حرفا منو واسه مدرسه ساختن توی اینجا قانع میکنی، پس اشتباه میکنی. من باهاتون راجع به مدرسه حرف نمیزنم. پس؟ به اون دختر ظلم نکنین. شما اونو به عنوان عروس آوردین توی این خونه، پس همون جایگاهو بهش بدین. شما اونو به عنوان عروس آوردین اینجا، پس همون جایگاهو بهش بدین. پس کی باید واسه قتل اورنگ قصاص بشه؟ اشتباه از خود داداش اورنگ بود. درد این زخم اونقدر زیاد نیست که من بتونم درد کشته شدن پسرمو برای همیشه فراموش کنم. تو هم هر کاری که دلت خواست میتونی انجام بدی، فقط باید منتظر مرگ من باشی. اما الان اونی میشه که من میخوام. فهمیدی؟ من قبلا هم بهتون گفتم و بازم بهتون میگم، من پسر خودتونم. با اجازتون بابا جون. کجا میری دخترم؟ همینجا بمون، شام بخور بعد برو. الانم خیلی دیر شده بابا، گفتم تا شب برمیگردم. باشه دخترم، سمیرارم باهات میفرستم تا خونت همرات بیاد. نه بابا جون، من خودم میرم. غلام رسول آدم قابل اعتمادیه، درست مثل داداشمه. اما بازم نگران نباشین بابا جون، کوثرم با هم اومده. آها، پس اونم اومده. اما چرا ندیدمش؟ کجاست؟ رفته دیدن زن داداشش، سر راه هم میرم دنبالش. پس دخترم من تو رو تا خونه میرسونم. نه بابا جون، لازم نیست زحمت بکشین، شما استراحت کنیم. باشه عزیزم، هر جور راحتی مراقب خودت باش. خداحافظ. زن داداش، غذا کی حاضر میشه؟ 2 دقیقه دیگه. هی بابا، خیلی گرسنم شده. از گرسنگی بمیر دختر، چرا خودت نمیری درست کنی؟ دستاتو بشور بیا، این خودش درست میکنه. به این کار از دست من بر نمیاد. یعنی چی از دستت بر نمیاد؟ آره؟
مگه دختر پادشاهی؟ ولش کنین مامان، راحتش بذارین. من براش درست میکنم دیگه. چرا راحتش بذارم دخترم؟ فردا روز قرار خونه خودش بره. اون وقت میخواد چیکار کنه؟ مامان آخه من چرا کار کنم ها؟ من عروس هر خونه‌ای که بشم اونجا حتما خدمتکار دارم. این از اموال بابات نیست که اینجوری داری هدرش میدی. زودتر این کارو تمومش کن. هنوز همه کارا مونده. این نون سوخته رو هم خودت بخور که یادت نره. فکراتو کردی؟ در چه مورد؟ همون سوالی که ازت پرسیده بودم. میخوای بازم بشنوی؟ میگم. گاهی وقتا همدیگر رو ببینیم. در عوض از آسیه خوب مراقبت میکنم. اون دیگه برای ما مرده. همینطورم ما. بله خانم. مرز خانم، باز کدوم گوری هستی؟ تو راه هم دارم میام. الان میرسم. زود بیا. چشم خانم. گوش کن. جهانزیب اینجاست. اون نباید شک کنه که تو از خونه اومدی، وگرنه مطمئن باش به حساب تو غلام رسول میرسم. به یه حال و روزی برسونمت که مامانتم نتونه تشخیصت بده. خانم نگران نباشین، من دارم میام. باشه، زود خودتو برسون. غلام رسول پسر، بله آقا. اینجا چی کار میکنی؟ از خونه داییتون اومدیم و الانم داریم برمیگردیم. من از تو نپرسیدم که از کجا اومدی و به کجا میخوای برگردی. گفتم به اینجا چی کار میکنی؟ هان؟ جهانزیب، من گفتم اینجا وایسه. چرا؟ اصلا خودتو چرا از ماشین اومدی بیرون؟ تو میدونی اینجا زمینای کیه؟ به من چه؟ من از کجا بدونم زمینای کیه؟ جواب سوال منو بده. حال کوثر بد شده بود، واسه همین ماشین رو متوقف کردیم. خب کجاست؟ همینجاست آقا، الان میاد. بیا گم شو دیگه، کمتر میخوردی. بریم. یه لحظه صبر کن. چت شده کوثر؟
حالت تهوع داشت آقا. داشت بالا می آورد. غلام رسول، بله آقا. از این به بعد نه از این مسیر میری و نه حق داری ماشین رو اینجا نگه داری. بله چشم. حالیت شد؟ برین تو ماشین. سلام علیکم بیبی. سلام عمه. علیک السلام. حال زنداداش چطور بود؟ چی بگم عمه؟ گاهی فشارش بالا میره، گاهی هم پایین میاد. خب 3-4 روزی پیشش میموندی. چطور میموندم عمه؟ توی خونه 1000 تا کار داریم. در ضمن از شما هم اجازه نگرفته بودم. عجب. انگار واسه بقیه کارا ازم اجازه میگیری. این جهان چرا اخماش تو هم بود؟ مگه جهانزیب چیزی گفته؟ لازم نیست هر حرفی گفته بشه. از صورتش قشنگ معلوم بود. من الان باش حرف میزنم. شیما. بله، بفرمایید بیبی. ببینم تو چرا اینو آوردی؟ آسیه کجاست؟ خانم، اون حالش خیلی بد شده. نمرده که. ازش پرسیدی؟ نه خیر خانم، نپرسیدم. داره چی کار میکنه؟ خوابیده. بعد مرگش بره بخوابه. بهش بگو پاشه کار کنه. خانم جان باشه، میگم. اینم ببر. چشم خانم. بیا. گریه نکن آسیه. باید این مردا گریه کنن که جرم خودشون انجام میدن، اما تاوانش رو باید زنا بدن. بیا بخور دیگه. این قضا نمیدونه که تو خواهر قاتلی یا من بیوه مقتولم که اینجام. نه آبجی سکینه، داداش مبشرم قتل نکرده. شاید تو راست بگی، اما من به داداشت اعتماد ندارم. به هر حال این حرفا رو ول کن.
غذاتو بخور. یالا میل ندارم. بخور. وقتی شکمت سیر باشه بدنت هم جون میگیره. میتونی کتک رو تحمل کنی. آسیه یالا زود باش. چی شده؟ خانم خیلی عصبانیه. میگه همه این کارا رو باید آسیه بکنه. مگه بهشون نگفتی که حالش خیلی بده؟ آبجی سکینه بهشون گفتم. شما که میدونی وقتی بیبی عصبانی بشه حتی حرف بچه هاشم نمیشنوه. من که کسی نیستم. همین الان قلیونشو براش بردم. خدا رو شکر که رو صورتم پرت نکرد. پاشو آسیه پاشو. صبر کن، بذار حداقل فکر کنم. آبجی به چیش میخوای فکر کنی؟ برو قلیونشو حداقل تازه کن. بازم من انجام بدم؟ آره، تو وقتی تازش کنی این فقط براشون میبره. اینقدر که براش میتونی مگه نه؟ تفلکی نا نداره پاشه. من برم دیگه. برو. تو بشین استراحت کن. من میرم برات دارو میارم. گاهی وقتا همدیگر رو ببینیم، در عوض از آسیه خوب مراقبت میکنه. اون دیگه برای ما مرده. همینطورم ما. کیه؟ شازی منم، سکینه. سلام علیکم زنده داشت. چه عجب از این طرف. علیک سلام پسر عزیزم. اومدم ببینمت. میخواستم حالتو بپرسم عزیزم. چیزی لازم داری؟ داروی تب، یعنی واسه پایین اومدن تب میخوام. آره فهمیدم زنده داشت. حالا کی تب کرده اینو بگو. بلا تب کرده. خب پاشو ببریمش دکتر. نه الان خوابیده. نصف شب بیدار بشه بهش دارو میدم. تو داروها رو بده. نگرانم کردی زنده داشت. خودم یه سر بهش میزنم که حالش بد نباشه. نه فعلا بذارون بخوابه. من بهش میدم. دارو رو بده. خب مسکن یا قرص تا الان مصرف کرده؟ آره میخوره. آره پس شما یه کاری بکنین، یه دونه از اینا بهش بدین. برای بچه ها یه دونه کافیه. و اگه بزرگسال تب داشته باشه چند تا بدم؟ برای بزرگسال 2 تا لازمه. پس یه کاری کن، 2 تا قرص بهم بده. یکیشو فردا صبح بهش میدم. باشه اصلا همه اینو ببر. باشه میرم. زنده داشت اگه تبش خیلی زیاد شد به من خبر بده. باشه تو استراحت کن. بیبی جان، اینو تو تازه کردی؟ بله بیبی جان. شیما بله خانم جان بله.
30 ساله که من دارم قلیون میکشم. تو چی فکر کردی؟ اگه مقدار تنباکوشو زیاد بندازی، من نمیفهمم که تو قلیونو تازه کردی و دادی دست این دختر. معذرت میخوام خانم، منو ببخشید. این دختر مریض بود. من اشتباه کردم. تو فراموش کردی که توی این خونه با یک مجرم نباید دلسوزی کنی؟ مگه ندیدی ناسو چه حال و روزیه؟ تو اصلا دیدی که جنت بیبی توی اتاقش رفته باشه؟ 2 کلمه با محبت حرف زده باشه؟ چرا؟ چون که اون مجرمه و مجرم آدم گناهکاریه، حتی اگه دختر خود جنت بیبی باشه. و تو کی هستی؟ تو کی هستی که برای این برده دوزاری دل میسوزونی؟ برو به همه بگو جنت بیبی همین امشب یه تصمیم جدید گرفته. از این به بعد شیما دیگه مرخصی نداره. نه بیبی جان، نه، تو رو خدا خواهش میکنم این ظلمو نکنین، این ظلمو نکنین. توی سال 4 روز مرخصی دارم که میرم بچه‌هامو ببینم. منو ببخشید بیبی، خواهش میکنم. منو ببخشید. دیگه تصمیم گرفته شده. امشب جنت بیبی بدون قلیون میگذرونه و شیما بقیه عمرشو بدون بچه هاش میگذرونه. برو به همه بگو. نه خانوم، نه، خواهش میکنم. بدون بچه هم نمیتونم بمونم. خواهش میکنم. نه خیر آقا، نه خیر، ولش کنین. این کاری نیست که شما انجام بدین. این کار تو هم نیست. من این کار رو باید بکنم. شما ولش کنین. شما؟ مگه قبلا کی میکرد؟ چرا این چیزا رو میپرسین آقا؟ لطفاً ولش کنین، من انجام میدم. من میدونم چرا این کارا رو باهات میکنم. بیبی تو رو با من توی آشپزخونه دید، نه؟ الانم به خاطرش تنبیه میشی. من با بیبی حرف میزنم. نه خیر آقا، نه باهاش حرف نزنین، بهتون التماس میکنم. من ازش خیلی میترسم آقا، لطفاً باهاش حرف نزنین. تو هر چقدر که بترسی تو رو بیشتر میترسونم. این رسم این منطقه است. ببین، من خوب تو میخوام. منظورم اینه که فقط میخوام بهت کمک بکنم. میخوام از این وضعیت خلاصت کنم، میفهمی؟ وقتی من خونه مامانم بودم کلی رویا داشتم. از وقتی از بین رفت دیگه رویا پردازی نکردم. حالا شما به من رویای جدیدی نشون ندید. اسم تو آسیه است. اصلا معنیشو میدونی؟ معنی اسمت یعنی امید. شما میدونین آبجین از چی میگه؟ میگه اسمتو عوض کن.
آدمایی که توی این خونه زندگی میکنن برعکس اسمشون. هر کی هر چی بگه یا اسمت هر چی که باشه، من فقط میخوام یه چیزی بهت بگم آسیه، که من حتما تو رو از این بردگی آزادت میکنم، وگرنه اسم من شاهزیب نیست. آقا بیارش اینجا. برو. بابام پرسید چرا نیومدی؟ تو بهش چی گفتی؟ گفتم که سرت شلوغه. سرت خلوت شد پیششون میری؟ خوبه. صبونه نمیخوری؟ وقتشو ندارم، کار مهمی هم دارم. کجا؟ مگه لازمه تو بدونی؟ همه شب و فقط گریه کردین خاله شیما. یکم استراحت کنین. دعا کن دیگه هیچ وقت چشم باز نشه. ایشالله به خواب ابدی برم من. اینا همش تقصیر منه. من نباید مریض می شدم. ولم کنین زلیخا خانم. برو بیرون. اما خانم مگه نشنیدی؟ ولم کنین زلیخا خانم. میخوای ولت کنم؟ همه یه شب منتظر موندم ببینم کی آقا جهان میره تا من بیام به حسابت برسم. مگه من چیکار کردم؟ منو ببخشید خواهش میکنم. میدونی تقصیر تو چیه؟ تقصیر تو اینه که خواهر مبشر خانی توی این خونه تا الان خیلی آدما بودن که به خاطر نفرت از مبشر خان یه دل سیر اذیتت میکردن، ولی اینو یادت باشه از امروز یکی هست که به خاطر عشق به مبشر خانه که اذیتت میکنه. تو چقدر مظلومی. از اذیت کردنت خیلی لذت میبرم. این خونه یه جنت بیبی رو مطمئن باش برای تو تبدیل به جهنم میکنم. شاهزیب. بله بیبی. بیا بشین. عجله دارم. کجا داری میری؟ بیرون. کار دارم. اگه نمیخوای بهم بگی باشه، اشکال نداره، بهم نگو. اما تنهایی نمیتونی بری. چرا؟ چون خطرناک.
برای من هیچ خطری نیست. از من بیشتر میدونی ها؟ مگه من کیو اذیت کردم که برام خطر داشته باشه بیبی؟ اون دخترم کسی رو اذیت نکرده بود، اما داری میبینی نه؟ که چطور زندگیشو میگذرونه؟ هزار جور آدم وجود داره پسرم. خب با تو نه، شاید با من دشمنی داشته باشن، با جهانزیب دشمنی داشته باشن. بیبی من چطوری باید بهتون بفهمونم که زندگی من دوست ندارم دور و برم پر از محافظ باشه. واسه همینم دارم میرم. خدا نگهدار. خداحافظ. محافظا که باهات میان از پشت سر حواسشون هست. تو نگران نباش، اونا اصلا بهت کاری ندارن. چرا میخواین این آزادی ها از من بگیرین ها؟ من اینجوری زندگی با ترس و دوست ندارم. نمیفهمی؟ نترسیدن کار خیلی خوبیه، اما این که بی احتیاط باشی اصلا کار خوبی نیست. یا تو عادت کن که احتیاط کنی یا هم دوباره برگرد. من دور بودن ازت رو قبول دارم، اما این که توی خطر باشی و نه. بیبی من میخوام همینجا بمونم کنار شما. اگه قراره اینجا بمونی باید اونطوری باشی که من ازت میخوام. تو که برای من غریبه نیستی پسرم. آدم با درس خوندن که رنگ خونش عوض نمیشه، مگه نه پسرم؟ آره درست میگین. رنگ خون تغییر نمیکنه و خون شما هم توی رگای من جاریه بیبی. پس چطور ممکنه که شما همه تصمیماتون رو خودتون میگیرین و من بذارم که یک نفر دیگه برام تصمیم بگیره؟ خداحافظ. خانوم قشنگم، قربونت برم. عصبانیتت از مبشر خان تموم نشده، پس آسیه رو صدا بزنم؟ یه دل سیر کتکش بزن، یا هم بیا بریم تو اتاق بیبی از سکینه شکایت کنیم. دیشب دیدم از اتاق آقا کوچیک داره بیرون میاد. مزخرف نگو. شما فقط دستور بدین. من فقط از مبشر عصبانی نیستم، از یکی دیگه هم هستم. از دوستای جهانزیب کسی رو میشناسی؟ آره، اون سلیم خیلی به هم نگاه میکنه. قسم میخورم من هیچ وقت نگاش نکردم. بازم بریزم آقا. خب بخور دیگه آقا. آقا امروز تولدمه. انقدر بیمرامی که یه شیرنی هم ندادی. دیگه برای شلوغکاری از ما گذشته. بذار بریزم سر حال دیگه. خیلی خوب، پس بریز یکم لذت ببری. بفرما آقا. به به این میگن قهرمان واقعی.
راستی آقا جهان، یه چیزی رو نفهمیدم. چیا؟ انتقام خون آقا اورونگ فقط همین قد بود که خواهرشو به خونتون بیارین؟ منظور چیه پسر؟ منظورم اینه که باهاش عقد کردین. خیلی عوضی هستی. باید انتقام بگیرم. خیلی خوب. باید انتقام بگیرم. آسیه. بله آبجی سکینه. بیا بگیرش. اما آبجی سکینه، من اینا رو برای کی بپوشم؟ این حرفو من بزنم به من میاد. تو نباید این حرفو بگی. زندگی من و شما خیلی با هم فرق ندارن آبجی سکینه. اینجوری نگو. آقا جهان هر جور که هست سایه بالا سرته، زنده است. گاهی وقتا که چشش بهت میخوره تو باید همیشه آراسته باشی. حداقل دل خودتو خوش کن. آفرین. این در رو باز کن. اومدم انتقام خون داداشم رو بگیرم. در رو باز کن. اگه اینو خودت درست کردی خودت بهم بده. الان برمیگردم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.